سلام علیکم آقا، دنیا چند علیکم روزه؟ همه میگن دنیا 2 روزه، ولی من میگم دنیا 3 روزه. چرا؟ میشه یه روز اینه که به دنیا میایم، یک روز که از دنیا میریم. روز سوم امروزه که ما کدوم خط وایستادیم، خط حقیم یا طرف باطل. و یقینا تا زمانی که ما طرف حق وایستاده باشیم، روز سوم رو برنده هستیم. از هر ملیت، هر قوم، هر مذهب، هر نژاد، هر دین، حتی بیدین، اگر در روز سوم طرف حق وایستاد یقینا برنده هست و الله خودش میدونه و ما هم میدونیم که بازنده است. موفق مایت باشید برای پیروزی و سربلندی انسانیت و اسلام و پیروزی تمام مظلومین جهان در افسانه‌ات دنیا. به قول اون یه بچه شیرین زبونی میگفتش که 3 تا صلوات ولی 2 تا نشون میداد. اللهم موفق باشید. مرسی صل عزیزم. علی